میگن که یه استاد نقاشی یه شاگردی داشت، بعد این شاگرده خیلی خفن شد، گفت که تو برو برای خودت استادی کن، خیلی خفن شدی. شاگرد اعتماد به نفسش پایین بود، میگه بذار خودمو محک بزنم. میاد یه نقاشی میکشه، خیلی هم خوشگل و خیلی هم زیبا، میاد میذاره توی میدون اصلی شهر. بعد زیرش مینویسه هر کجا از این نقاشی که مشکل داره با یک ضربدر قرمز مشخصش کنید. آقا میره شب برمیگرده میبینه کل تابلو ضربدر قرمز خورده. تابلو رو برمیداره، شاکی بودو میره پیش استادش، میگه استاد مگه تو نگفتی من خیلی خفنم؟ میگه خب چی شده؟ میگه این تابلو رو ببین، من اینجوری نوشتم کلش ضربدر احسن زده خراب کرده فلان. میگه که میتونی عین اونو بکشی؟ میگه آره. میگه بکش. آقا تابلو رو میکشه، این دفعه با هم دیگه میرن همون میدون اصلی شهر. استاد این دفعه متفاوت مینویسه، زیر تابلو مینویسه هر کجا از این نقاشی که مشکل داره اصلاحش کنید. میرن برمیگردن میبینن شب حتی یک نقطه قرمز هم توی تابلو نیست. استاد درس بزرگی به شاگردش میده، میگه اکثر آدم‌ها جرأت انتقاد دارن اما قدرت اصلاح ندارن. به انرژی منفی دیگران توجه